سلام دوستای گلم، فاتی هستم. 52 ساله، راوی سرگذشت های کانال آوای زندگی. قبل از هر چیز لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و ما رو حمایت کنین و به همون دلگرمی بدین. تمام سرگذشت های این کانال واقعی هستن و فقط برای رعایت حریم شخصی اسامی اشخاص تغییر کرده. وقتی تو سن 23 سالگی پام تو دانشگاه باز شد، فکر میکردم زرق و برق دخترای دانشگاه هوای ترانه رو از سرم میپرونه و دست از لجاجت برمیدارم و میشم همون پسری که خونوادم خیلی وقت بود که آرزوشو داشتن. ولی حتی این همه دخترای کوتاه و بلند دانشگاهم منو قانع نکرد و اون دختر دروشندام با اون موهای لخت و چشای درشت مشکی جوری هوش از سرم برده بود که هیچ کس به چشمم نیومد. من عاشق دختری شده بودم که خانوادم هیچ مدل زیربارش نمی رفتن و راضی نمی شدن. البته که ترانه غریبه نبود و شاید به خاطر همین بود که نمیتونستم پدر و مادرم رو قانع کنم که برام پا پیش بذارن. ترانه دخترم کوچیکم بود که کل فامیل به خاطر کثافتکاری‌ها و گند زدناش قیدشو زده بودن. همه جز منی که از بچگی دل به دل دخترعمویی داده بودم که حالا با وجود گذشت چند سال خاطر بازی باهاش دل کندن ازش خارج از توانم بود. از حق که نگذریم، همه حق داشتن که از عمو علی دوری کنن. پدرم همیشه میگفت برادرم مایه ننگ خونواده است و آبروی خونواده رو برده. راستش اگر بخوام منصف باشم، پدرم ناحقم نمیگفت. عمو علی از اعتیاد و نعشه بازی گرفته تا هر روز و هر ساعت دنبال زنها و دخترای بیبند و بار بود و هزار خلاف دیگم میکرد. به خاطر همین بیبند و باریش چند سالی میشد که زنمو ازش طلاق گرفته بود و رفته بود دنبال زندگیش. من عاشق دختری شده بودم که نه تنها خانواده درست و درمونی نداشت، بلکه غریبه و آشنا چشم دیدن خودش و پدرشو نداشتن. از حق نگذریم، ترانه خودش دختر بدی نبود و از بد روزگار اونم طفلی پاسوز پدر خلافکارش شده بود. نمیدونم چقدر حقیقت داشت، ولی خب چند باری به گوشم رسیده بود که ترانه چند باری هم از خونه فراری شده بود و هر بار بعد از چند روز دوباره خودش برگشته بود خونه. عمو علی کاری کرده بود که همه جور حرفی پشت سرش و پشت ناموسش را انداخته بودن و اونجور که من از ترانه با خبر بودم، تموم اون حرفا شایعی بود که از دهن یه مش آدم حرف مفزن در می اومد. برخلاف پدر و مادرم که تمام اون حرفا رو باور می کردن، من حرف مردم رو باد هوایی می دونستم که هیچ جوره تو کدم نمی رفت که نمی رفت. تمام اون روزایی که خونوادم هر کدوم از هر راهی قصد داشتن که فکر ترانه رو از سرم بیرون کنن، من با ترانه در ارتباط بودم و گاهی هم به عمو سر می زدم و اونم هر بار که منو می دید از احساسی که توی دلم از دخترش داشتم سوء استفاده می کرد و یه دسته اسکناس ازم قرض می کرد و وعده فردا و پس فردا می داد. هر روزم می گفت چند روز دیگه پست میدم. از اونجایی که خودش و من می دونستیم که اون پولا پس دادنی نیست و پس دادن در کار نیست، نه من منتظر اون فرداها و پس فردایی که می گفت بودم، نه خود عمو قولای خودش رو قبول داشت. من هر کاری می کردم به خاطر عشق به ترانه بود و این خلاصه بعد از 2 سال دانشگاه رفتن و برگشتن بین دختر و پسرایی که می دونستن اگر دل به دلشون بدم زندگی و افکارم زیر و رو میشه، یه روز عزمم رو جزم کردم و روبروی پدر و مادرم نشستم و گفتم اگر برام پا پیش نذارن مجبور میشم خودم برم خواستگاری و بدون وجود اونا
ترانه رو عقد کنم. مادرم با شنیدن حرفم شروع کرد به گریه کردن و پدرم چنان سیلی تو گوشم خوابون که تا چند روز بعد هنوز تا سر سفره عقدم که نشسته بودم گوشم گزگز میکرد. اون سیلی و آه پدر و مادرم چیزی رو عوض نکرد و من از سر لجبازی رو حرفم موندم و بعد از چند روز بدون حضور خانوادم مثل کسی که هیچ کسی رو نداره و بی کسه تو محضر جلوی چشمای عمو و زنمو و شوهر جدید زنمو بله رو از ترانه گرفتم و رسما من و ترانه زن و شوهر شدیم. بعدم از اون جایی که هر دومون میدونستیم مراسم عروسی تشریفاتی در کار نیست، با سرمایه‌ای که داشتم و با توجه به بودجه‌ای که در نظر گرفته بودم رفتم یه خونه تو همون محله درب داغون عمو علی اجاره کردم و دست زنم و گرفتم و رفتم سر خونه و زندگیم. جهیزیه‌ای هم که ترانه دست و پا شکسته با خودش آورده بود صدقه سر مادرش و ناپدری بود که از پدر بی غیرت خودش بیشتر به دردش خورده بود و دلش به حال ترانه سوخته بود. اون 4 قلم جنس رو براش تهیه کرده بود و عمو علی تنها کاری که به عنوان پدر عروس انجام داد این بود که وقتی پول شیربها رو گرفت و خیالش راحت شد سیگارو گذاشت کنار لبش و دست ترانه رو گذاشت تو دستم و یه جورایی از این وصلت خوشحال بود. دروغ چرا؟ من حتی تا همون زمان عقد با خودم فکر میکردم ترانه رو از اون خونه و از اون آشفته بازار جدا میکنم و از اونجا میکشم بیرون. تصمیمم هم همین بود و به همین امیدم پا پیش گذاشته بودم. تصمیم داشتم زندگیمو جور دیگه‌ای بسازم و نذارم سال به سال ترانه روی پدرش رو ببینه. اونقدر خوشخیال بودم که فکر میکردم همه چیز به همین راحتیه. پیش خودمم میگفتم خانواده‌م اگه بعد یه مدت ببینن که عمو علی هیچ رفت و آمدی با همون نداره و تو زندگیمون هیچ جایگاهی نداره اونام با دیدن خوشبختیم کوتاه میان و ترانه رو میپذیرن. ولی توی مدت کوتاهی تو زندگی مشترکم تمام معادلاتم باد هوا شد و همه خوشخیالیام خاکستر شد که آخرشم دودش به چشم خود احمقم رفت. از چند روز بعد از عقد عمو هر روز سر و کلش وسط زندگیم پیدا می شد. حتی گاهی اوقات وقتی که می اومد خونمون یه جورایی جا خوش می کرد و دلش نمی اومد برگرده بره خونه خودش که اعصابمو به هم می ریخت. تا اینکه یه روز که از سر کارم برگشتم خونه دیدم پای گاز تو آشپزخونه بساط کرده و داره مواد میکشه. ترانم نشسته بود جلوی تلویزیون و داشت تخمه میشکست و بی تفاوت بودن ترانه بیشتر از کاری که عمو داشت انجام میداد عصبیم کرده بود. بعد از اینکه یه داد و بیداد حسابی سرشون راه انداختم رفتم جلو و دست عمو رو گرفتم و از خونه پرتش کردم بیرون. تا چند روز بوی تند و تلخ مواد تو خونمون مونده بود و تا وقتی اون بو از خونه بیرون نمی رفت من هر روز با ترانه بحث و دعوا داشتم. اونم هر بار پشت پدرش در می اومد و بعد می زد زیر گریه و زندگی رو زهرمارم کرده بود. در حالی که هنوز 3 ماه از زندگی مشترکمون میگذشت خودم و وسط جهنمی میدیدم که خودم با دستای خودم برپاش کرده بودم و از دست هیچ کس کاری بر نمی اومد. از اون روزی که عمو رو با یه تیپا از خونه پرت کردم بیرون دیگه جرأت نمی کرد سر و کلش طرف خونم پیدا بشه. ترانه مجبور بود به جاش بره و هر از گاهی بهش سر بزنه. دیگه دلم نمیخواست چشم به چشم عمو بندازم و
از طرفیم میخواستم کاری کنم که کم کم راهپای ترانم از خونه پدرش قطع بشه. چیزی که از روز اول میخواستم، ولی هرچی بیشتر به ترانه فشار می آوردم و براش تعیین تکلیف می کردم، اونم بیشتر مقاومت می کرد و تازه فهمیده بودم زنم چقدر لجبازه. دیگه صلاح نمی دیدم زیاد سر به سرش بذارم، چون می دونستم روش بیشتر به هم باز میشه و اوضاعم بدتر میشه. ترانه به خاطر رفتار اون روزم حسابی از دستم ناراحت شده بود و حساس شده بود. تا حرف عمو رو می زدم می پرید پشت سنگرش و از پدری طرفداری می کرد که خودشم می دونست پدرش لیاقت اون حمایت های بیجارو نداره. خیلی زود جای اینکه کنار ترانه باشم مقابلش قرار گرفته بودم و ترانم برا لجبازی با من روز به روز رفت آمد خونه پدرشو بیشتر میکرد. در واقع یه جورایی زندگیم لب پرتگاهی قرار گرفته بود که اگه ذره‌ای پام میلرزید خودم و آینده‌ای که کلی براش نقشه کشیده بودم به اعماق دره‌ای سقوط میکرد که جز ناامیدی و شکست ارمغانی برام نداشت. من هیچ جوره نمیخواستم پیش چشم خانواده ها یا کسایی که مخالف ازدواجمون بودن کم بیارم و دلم میخواست بهشون ثابت کنم که حق با من بوده و اونا اشتباه میکردن. میخواستم هر طوری شده با چنگ و دندون زندگی برباد رفتم و حفظ کنم و پای خواستم بایستم تا همه چیزو درست کنم. اما حقیقت اینه که خانواده جزء جدا نشدنی هر آدمیه. ترانم از این اصل مستثنا نبود. ترانه به پدرش وابسته بود و از طرفی 23 سال تو خونه ای قد کشیده بود و بزرگ شده بود که تو اون خونه هیچ چیزی براشون آر نبود. چیزایی که برا من و خونوادم خط قرمز به حساب می اومد برا ترانه عادی و پیش پا افتاده بود. اون دختر با مردی بزرگ شده بود که به عنوان پدر تونسته بود خیلی خوب روش تأثیر بذاره و گند بزنه به تربیت و خلق و خوش. کم کم و به مرور زمان با رفت و آمد و زیاد شدن ترانه خونه عمو اختلافات من و ترانم بالا کشیده شد. جوری شده بود که هیچ حرمتی بینمون نمونده بود و هر دومون میون دعوا و مرافعهامون چشامونو میبستیم و دهنمونو باز میکردیم و جد و آباد همو پیش چشم هم میآوردیم. مرده و زنده همو به لجن میکشیدیم. ترانه خیلی زود دست از زندگی و آرزوهامون کشید، ولی من خیلی پوست کلفتر از این حرفا بودم و برا درست کردن و سر و سامون دادن اون زندگی لعنتی دست و پا می زدم. مدتی بود حتی وقتی از سر کارم برمیگشتم ترانه خونه نبود و 1-2 ساعتی بعد از اومدن من می اومد خونه. تازه ازم طلبکارم بود که چرا به پدرش بی احترامی کردم و نمیذارم بیاد خونمون. یه روز که مثل همیشه خسته و کوفته از سر کار اومده بودم خونه، با دیدن خونه یه به هم ریخته و اجاق گازم خاموشه، دیگه خونم به جوش اومد و تصمیم گرفتم برم خونه عمو و دست ترانه رو بگیرم و از خونه پدرش بکشمش بیرون و بهش بگم دیگه حق نداره پاشو خونه پدرش بذاره. انگار ترانه یادش رفته بود ازدواج کرده و در قبال من و زندگیش مسئوله. اونقدر عصبانی بودم که به محض رسیدن به خونه عمو با پا ضربه محکمی به در چوبی زبال رفته زدم و وارد خونه شدم. صدای قهقه زدنهای ترانه همه فضای خونه رو پر کرده بود و منی که خیلی وقت بود از زنم یه روی خوش و یه لبخند سادم ندیده بودم، با دیدن خوشحالی و حال خوش ترانه عصبانی تر شدم و برای یه لحظه ازش متنفر شدم.
توی چشم به هم زدن خودم رو به اتاق کوچیک عمو رسوندم و با دیدن صحنه‌ای که حتی بعدها فراموش نکردم از زندگی دست شستم. ترانه با پدرش و چند تا از دوستای مفنگی و چشچرونش نشسته بود دور بساط و شبیه زنای بدکاره به اون بافور لعنتی پک میزد. اون دوتا مرد حرومی هم با دست روی رونش میزدن و باهاش شوخی‌های زننده میکردن که حتی من که شوهرش بودم تا اون موقع چنین شوخی‌هایی باهاش نکرده بودم. ترانه هم از ته دل میخندید و قهقهه میزد. وقتی که منو جلوی چشم خودش دید چشاش گرد شد و چشمایی که از زور نعشگی قرمز شده بود و تو چشام دوخت و خودشو جمع و جور کرد. تنها حرفی که تونستم اون موقع بهش بزنم و سر زبونم اومد این بود که بهش گفتم این اون زندگی بود که میخواستی؟ تو اینجوری و با این کارا خوشی؟ باشه، اگه تو این زندگی رو میخوای و با این سبک زندگی خوشحالی، منم دیگه اصراری برا زندگی با تو و آدم کردنت ندارم. اینو بهش گفتم و بعدم یه نگاه تلخی به چشای خمار و نعشه عمو علی انداختم و از اون اتاق لعنتی بیرون زدم. ترانه پشت سرم اومد و فقط التماسم میکرد که صبر کنم تا برام توضیح بده، ولی من انقدر عصبی شده بودم که دیگه گوشی برای شنیدن اراجیفش نداشتم. خنده ها و قهقهه های از ته دل ترانه جوری رو مخم رفته بود و دائم تو سرم زنگ میزد که مدام پیش خودم میگفتم زنی که یه هرزه زندگی رو برای من جهنم کردی و حتی برای لبخند روی لبت باید حسرت میخوردم. اون وقت اونجا جلوی بابای بی غیرت و رفیقای بی وجدان بابا نشستی و اینطوری از ته دل خنده و قهقهه های از ته دل به مردایی میزنی که بوی گند فلاکتشون همه دنیا رو برداشته. ترانه لیاقت زندگی سالم و عشق منو نداشت. لیاقتش همین بود که مثل کرم زیر دست و پای کسایی بلوله که مثل یه مشت حیوان تو جنگل زندگی میکردن و واسه یه تیکه زهر ماری همدیگر رو تیکه پاره میکردن. من خیلی دیر فهمیدم که واسه ترانه هیچ چیز و هیچ کس مهمتر از پدرش نیست. ترانه لنگه پدری بود که هیچ بویی از غیرت و انسانیت نبرده بود و من خیلی دیر فهمیدم که هرچی باشه اون دخترم تو همون خونه و زیر دست همون پدر بزرگ شده. من اون روز حتی لحظه ای برای شنیدن حرفا و اراجیف صدمنی غاز ترانه وقتمو تلف نکردم و حتی پامو دوباره بر نگردوندم تو خونه ای که جز فلاکت تو اون زمان برام چیزی نداشت. ترانه با اینکه هیچ روی برگشتی نداشت ولی بازم به هم اصرار میکرد. منم با اینکه هیچ روی نداشتم دوباره به خونه پدر و مادرم برگشتم، اما شکسته و ناامید. رفتم در خونه ای رو زدم که منتظرم بودن که سرم به سنگ بخوره و دوباره برگردم پیششون، چون اونا میدونستن که دیر یا زود همین اتفاق برام میفته و دست از پا درازتر برمیگردم. برخلاف چیزی که تصور میکردم خانوادم با روی باز ازم پذیرایی کردن و به حال خرابم و روی سیاهم دوباره رو انداختن. مثل همیشه مثل کوه پشتم در اومدن و تا روز محضر و دادگاه کنارم بودن و دلداریم میدادن. پدرم با وجود اینکه از برادرش و از ترانه روی خوشی نداشت، اما اعتقاد داشت که ترانم تو اون خونه قربانی پدرش و کاراش شده. به هم میگفت که ترانه رو برگردونم و یه فرصت دوباره بهش بدم. میگفت حالا که کاری رو که خودت خواستی و محکم روش ایستادی، حالا باید پای اشتباهت بمونی. اما من دیگه به هیچ وجه نمیخواستم تو روی ترانه حتی نگاه هم بکنم. فکر این که تو تموم اون روزا، اون مدتی که با هم بودیم، چه کارهایی با من کرده بود و چه رفتاری داشت، ولی هر وقت میرفت خونه پدرش یه آدم دیگه میشد دیوونم میکرد.
جوری از چشمم افتاده بود که اصلا حاضر نبودم که باهاش حتی چشم تو چشم بشم. ترانه تمام مهریش و تمام و کمال ازم گرفت. با اینکه میدونستم حتی یه پاپاسی بهش ندم، اما خواسته پدرم بود که تمام حق و حقوقشو بدم و تمام اون پول رو هم خود پدرم پرداخت کرد. بازم من برای بار 1000م شرمنده خونوادم شدم. حالا 3 سالی از اون ماجرا و طلاقم میگذره و دورا دور از عمو و ترانه با خبرم. میدونم که ترانه این روزا به شدت درگیر اعتیاد شدیده و عمو علی هم 3 ماهیه که فوت شده. به گوشم رسیده که ترانه برا خرج عملش به مردای چشم ناپاک و بی غیرت جا میده و بساط عشق و حالشون رو براشون مهیا میکنه. من بابت کاری که با زندگیم با ترانه کردم عذاب وجدانی ندارم و هر کس خودش مسئول خوشبختی و بدبختی زندگی خودشه. ترانه خودش این سبک زندگی رو انتخاب کرد. حالا باید تاوانش رو پس بده. این روزا تنها چیزی که آرامشم رو به هم میزنه حماقت گذشته خودمه و کاریه که با زندگی و با روح و روان خودم کردم. میدونم تا مدتها سر پا نمیشم و شکستی که تو این انتخابم خوردم تا ابد سایش رو سر سرنوشتم سنگینی میکنه. دوستان عزیز، ممنونم از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین. اگر به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت عضو کانال ما بشین و با زدن سابسکرایب و زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما بودین. تا ویدیوی بعد و سرگذشت جدید و واقعی بعد شما رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.